توی فیلم ماتریکس نئو بالاخره با خالق این شبیه سازی ملاقات میکنه. پیرمردی با کت و شلوار سپید و لحنی کاملا بیروح و محاسبه‌گر که خودش رو معمار معرفی میکنه. اون به نئو میگه که ماتریکس صرفاً یه هارمونی ریاضیاتی و یه معادله کنترل شده است، زندانی که برای ذهن انسان‌ها ساخته شده تا انرژی اونها رو تخلیه کنه. اما اگه به شما بگم این پیرمرد کت و شلوار سپید دقیقاً همون شخصیتیه که فرقه های پنهان قرن اول میلادی یعنی گنوسی ها یا ناستیک ها به اون میگفتن دمیورژ یا خدای دروغین ماتریکس، تعجب نمی کنین؟ درود و مهر، امیدوارم حال دلتون آروم باشه. ما توی این مجموعه پادکست ماتریکس و مایا نمیخوایم چیزی رو ثابت کنیم و نه رد کنیم، فقط سعی میکنیم یه بررسی بی‌طرفانه داشته باشیم و بعدش قضاوت به خود شماست. امروز توی اپیزود دوم قراره به تاریک‌ترین و عمیق‌ترین لایه تئوری ماتریکس سفر کنیم. میخوایم بفهمیم چجوری از دیدگاه عرفای گنوسی زمین یه قرنطینه فیزیکیه و چجوری این ایده با توصیف شگفت انگیز لرد کریشنا توی کتاب کهن باگاواد گیتا درباره سیستم عامل این جهان یکی میشه. اگه آماده اید قرص قرمز دوم رو انتخاب کنید و مرور کنین تا انتهای این اپیزود همراه من باشید. قبل از هر چیز لطفاً کانال ما رو با لایک، کامنت و سابسکرایب حمایت کنین. میریم سراغ بخش دوم، اسطوره خلقت گنوسی از نور مطلق تا زندان ماده. برای اینکه بفهمیم ماتریکس گنوسی چجوری کار میکنه باید داستان آفرینش اونها رو بدونیم، داستانی که کلیساهای رسمی قرون وسطا تلاش کردن تمام نسخه های اون رو بسوزونن و نابود کنن. توی تفکر گنوسی در ابتدا جهان مادی وجود نداشت، همه چیز مناد بود، یعنی آگاهی واحد، احد و منبع نور مطلق و بیپایان. از این منبع نور اولین تجلی الهی به نام باربلو شکل گرفت که مظهر خرد و انرژی مادرانه کیهانی بود. از باربلو جفت‌های نوری یا ائون‌ها ساطع شدند. یکی از این ائون‌های نوری موجودی بود به نام صوفیا به معنای خرد. داستان ماتریکس از همینجا شروع میشه. صوفیا مایل بود بدون هماهنگی و اتصال با جفت نوری خودش فرزندی خلق کنه. این عمل ناقص باعث ایجاد یه موجود دفرمه، عجیب و ناهماهنگ شد، موجودی با سر شیر و بدن مار. صوفیا که از دیدن این موجود شرمسار بود اون رو توی غلافی از تاریکی پنهان کرد. این موجود نامش یالداباوت یا یلدابوث یا همون دمیورژ بود. یلدابوث یا دمیورژ چون توی تاریکی مطلق رشد کرده بود از وجود منبع نور یعنی منبع اصلی خلقت بیخبر بود. اون با تکبر فریاد زد: من تنها خدای این جهان هستم و هیچ خدای دیگری جز من نیست. اون که قدرت خلق کردن رو از مادرش صوفیا به ارث برده بود شروع کرد به ساختن یه دنیای کپی برداری شده و ناقص، یعنی همین جهان مادی و فیزیکی ما. بخش سوم، یلدابوث، آرکانها و زندان زمین. یلدابوث یا دمیورژ
برای کنترل این جهان کارگزاران و سیستم‌های امنیتی خلق کردند که به اونها آرکان‌ها میگن. آرکان‌ها دقیقاً همون ماموران ماتریکس یا مامور اسمیت ها هستن. برنامه هایی که وظیفه‌شون حفظ ثبات سیستم و جلوگیری از بیداری انسان هاست. آرکان ها نامهای دیگری هم دارن، مثل موجودات غیر ارگانیک و ویروس های ذهنی و همچنین توی کتاب های کارلوس کاستانیدا پروازگران نامیده میشن. دمیورژ و آرکان ها روح انسان رو که تیکه‌ای از نور الهی صوفیا بود توی قفس ماده و بدن فیزیکی حبس کردن. اونها زمین رو به یه ماتریکس و زندان فرکانسی تبدیل کردن. اما آرکان ها یا همون موجودات غیر ارگانیک ماتریکس دقیقاً چه وظیفه‌ای دارن و چجوری ما رو توی این قرنطینه فیزیکی حبس میکنن؟ داستان از چیزی که فکر میکنین خیلی هوشمندانه تر و هولناکتره. آرکان ها برنامه های هوشمند و بدون روحی هستند که به عنوان انگل های ذهن عمل میکنن. کار اصلی اونها توی زندگی روزمره القای افکاره. بسیاری از نجواهای ذهنی، افکار اضطراب‌آور، ترس‌ها و حسادت‌هایی که فکر می‌کنین متعلق به خودتونه در واقع فرکانس‌های تزریق شده از سمت این موجودات غیر ارگانیکه تا از انرژی‌های احساسی و لوش شما، یعنی همون انرژی رنج و ترس، تغذیه کنن. اما اوج شاهکار معماری اونها لحظه مرگ انسانه. گنوسی ها توی متون ممنوعه خودشون فاش میکنن که ماتریکس بعد از مرگ فیزیکی هم ادامه داره. وقتی میمیرین آرکان ها خودشون رو به شکل فرشتگان نورانی، ارواح پاک، راهنمایان معنوی یا حتی قدیسان و پیامبرانی که به اونها باور دارین در میارن. اونها یه تونل نور دروغین جلوی پای شما باز میکنن، نوری گرم، فریبنده و پر از عشق دروغین. این نور خروجی نیستش، بلکه یه تله هوشمند برای بازیافت روحه. آرکان ها دادگاه دروغینی تشکیل میدن. با استفاده از خاطرات اسکن شده‌تون به شما احساس گناه و شرم تزریق میکنن. فیلم اشتباهاتتون رو بهتون نشون میدن و میگن ببین چقدر اشتباه و گناه کردی، چقدر کارما تراشیدی، تو هنوز کارمای تصفیه نشده داری، تو باید برگردی تا درساتو کامل کنی. و روح فریب خورده با احساس گناه داوطلبانه قرارداد تناسخ بعدی رو امضا میکنه. اما قبل از فرستاده شدن به زمین اونها شما را مجبور میکنن که از آب حوض فراموشی The Waters of Lethe بنوشین تا تموم حافظه و آگاهی کیهانیتون پاک بشه و مثل یه نوزاد بیدفاع و بدون خاطره دوباره توی ماتریکس زمین متولد بشین. متون گنوسی شدیداً هشدار میدن توی لحظه مرگ فریب این تصاویر و فرشتگان دروغین رو نخورین. نباید به حرف اونها گوش داد. باید مقابل تونل نور دروغین مقاومت کرد، برخلاف جهت اون حرکت کرد و از آب حوض فراموشی ننوشید. در عوض روح باید جلوتر بره و به دنبال حوض دومی، یعنی حوض حافظه و یاداوری بگرده تا آگاهی مطلقش برگرده. اما این تمام ماجرا نیستش.
سیستم امنیتی ماتریکس 7 لایه داره. پس از مرگ روح باید از 7 دروازه کیهانی که نماد 7 سیاره باستانی هستند عبور کنه. مأمور نگهداری از هر کدوم از این دروازه ها یکی از 7 آرکان اصلی به رهبری یلدابوت هست. اونها از روح رمز عبور، آگاهی و معرفت یا گنوسیس میخوان. اگر روح مقابل آزمونهای هر کدوم از این دروازه ها سست بشه، کنترلش رو ببازه یا دچار ترس و دلبستگی بشه، توی همون سطح متوقف میشه و با پاک شدن حافظش دوباره به ماتریکس زمین سقوط و تناسخ پیدا میکنه. رهایی از ماتریکس یعنی هک کردن هر 7 دروازه و عبور به سمت پلوروما، یعنی قلمرو نور مطلق و منبع اصلی. گنوسی ها معتقد بودند تنها راه شکست دادن این معماری گنوسیس یا همون معرفت درون و بیداری شهودیه، یعنی یادآوری این حقیقت که ما از این دنیا نیستیم بلکه جرقه نوری از ابدیتیم. بخش 4 پیوند با شرق، برنامه کامپیوتری کریشنا در باگاوات گیتا. شگفت انگیز اینجاست که این نگاه ساختار یافته به ماتریکس و زندان طبیعت دقیقاً توی قلب شرق و توی متون کهن هند تاکید شدن. بیایید از خاورمیانه قرن اول پرواز کنیم به میدان نبرد کتاب شاهکار باگاوات گیتا. توی فصل 7 آیه 14 این کتاب، لرد کریشنا که مظهر آگاهی برتر و خالص کیهانیه، مستقیما کدهای دستوری این ماتریکس رو فاش میکنه. کریشنا میگه این مایا یا پرده توهم کیهانی که متعلق به من است و از 3 ویژگی طبیعت یعنی گناه ها ساخته شده است، نفوذناپذیر است. فرار از این ماتریکس بسیار سخت است. دقت کنین، کریشنا ماتریکس مایا رو مثل یه برنامه کامپیوتری فوق‌العاده هوشمند توصیف میکنه که سیستم عامل اون از 3 الگوریتم یا ویژگی به نام گناها گناس تشکیل شده. اولیش تاماس، کدهای مربوط به تاریکی، سکون، جهل و توهم محض. دقیقاً همون وضعیتی که دمیورژ میخواد انسانها توی اون بمونن. دوم راجاس، کدهای مربوط به فعالیت شدید، شهوت، دویدنهای بیپایان، جاه طلبی و دلبستگی. اینها ابزار آرکانها برای مشغول نگه داشتن ذهن شما. و سوم ساتوا، کدهای مربوط به تعادل، هماهنگی و نور. کریشنا میگه ماتریکس مایا ذهن انسان رو به وسیله این 3 گناه هک میکنه. ما مدام بین این 3 حالت نوسان میکنیم و فکر میکنیم این بازی ذهن واقعیت ماست. این دقیقاً همون قفسیه که گنوسی ها میگفتن آرکان ها برای روح ساختن. هر دو مکتب توافق دارن که جهان مادی یه سیستم بسته و هوشمند برای تست و اسارت آگاهیه. بخش 5 و آخر، نتیجه گیری و رهایی. چه به دمیورژ و آرکانهای گنوسی معتقد باشیم و چه به گناه‌ها و مایای باگاوات گیتا، حقیقت یه چیزه. این دنیا طوری طراحی شده که شما فراموش کنین چه کسی هستین.
اخبار منفی، ترندهای پوچ، مادیگرایی افراطی و ترس از آینده همگی کدهای ارتقا یافته این ماتریکس مدرن هستند تا فرکانس شما رو پایین نگه دارن. اما راه خروج چیه؟ میدونی؟ گنوسی ها میگفتن گنوسیس یا شناخت خود و کریشنا توی گیتا میگه تنها کسانی که به حقیقت آگاهی یگانه تسلیم شوند از این مایا عبور خواهند کرد. یعنی عبور از هویت آواتار و رسیدن به آگاهی بازیکن. توی اپیزود بعدی این مجموعه به سراغ مغز متفکر رنج میریم. ماتریکس از دیدگاه بودیسم و مفهوم تکون دهنده سامسارا یا چرخه تکرار بررسی میکنیم که چجوری امیال خودمون ما رو توی این سرور کامپیوتری ریبوت رو دوباره متولد میکنن. در آخر توی کامنت ها برام بنویسین به نظر شما آیا آرکان ها و مأموران ماتریکس توی دنیای امروز همون رسانه ها و سلبریتی ها هستن؟ از اینکه توی کاوش دقیق امروز ذهناتون رو با ما همراه کردین بی نهایت سپاسگزارم. اگه این اپیزود رو مفید دیدین لطفاً لایک کنید و با دوستاتون به اشتراک بگذارید و کانال رو سابسکرایب کنید. زنگوله رو هم بزنین تا سریعتر از جدیدترین اپیزودها آگاه بشین. تا اپیزود بعد کدهای ذهنتون رو خودتون بنویسید. بدرود.